رادیو افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغان‌ها در خارج از کشور. ارجمند هموطنان نهایت گرامی، سلام های گرم و صمیمانه را بپذیرید. بازم با نگاه امروز پنجشنبه چهارم حمل 1401 هجری خورشیدی برابر با 24 ماه مارچ سال 2022 میلادی در حضور شما هستیم و صحبت را از دو رویداد ناگوار در افغانستان آغاز میکنیم. قبل از اینکه ما به صحبت برنامه امشب آغاز کنم، خدمت شما عرض میکنم که مطالب و گزارش ها و تبصره هایی که در برنامه نگاه خدمت شما تقدیم میشم با استفاده یا با الهام از گزارش های خبری است که و یا تبصره هایی است که در صفحات اجتماعی آژانس های خبری، رادیوها و تلویزیون های بین المللی به نشر میرسه. طالبان قول داده بودند که در سال جدید خورشیدی دروازه های مکاتب برای همه متعلمین و محصلین، دختران و پسران باز خواهد شد. اما در شروع سال تعلیمی 1401 دروازه های مکاتب برای دختران بسته و غیر مجاز اعلام شده است. زنان افغانستان پس از حاکمیت دوباره طالبان تقریبا از تمام بخشای جامعه حذف و خانه نشین شدند. تا یه هفت ماه گذشته دروازه های مکاتب برای دختران بسته بود. آنها در تمام این مدت به امید باز شدن صنفهایشان شب و روز دعا می کردند. اما با آغاز سال جدید که انتظار می رفت در صنفهای خود حاضر شوند و به حرف استادانشان گوش فرا بدهند، با گریه و ناامیدی بدون آنکه اجازه داخل شدن به مکاتبشان را یافته باشند به خانه های خود برگشتند. درست پیش پشت دروازه های مکاتب صفای طولانی دختران علاقمند به درس و تعلیم دیده می شد که به جرم جنسیتشان اجازه ورود به مکتب و پیگیری تعلیم را نیافتند. حال و هوای درست پیش دختران کابل چون عزا و ماتم عمومی بود. دختران افغانستان خون به دل، خاک به سر، آه به لب، اشک به چشم بودن. پیام روشن این روز سیاه برای دختران جوان کشورم همانطور که انتظار می رفت این است که حاکمیت جدید نگاه بدبیدانه به آموزش و به خصوص زنان دارند و نتیجه این اقدام غیبت و حذف کامل زنان از اجتماع در دوران این حاکمیت خواهد بود. جلوگیری از حضور دختران در صنف‌های درسی یک از صدها مورد محدود است که حاکمیت جدید بر زنان افغانستان تحمیل کردند. طالبان در حال هدایت کردن همه و به خصوص نسل جدید افغانستان به سوی جنگل است. آنان ما را به دوره می‌برند که 9 ماه قبل فکر میکردیم برای ابد آن را پشت سر گذاشته ایم. فکر میکردیم که از این پس روی آموزش نسل‌های افغانستان به منظور فراگیری دانش و خرد، تربیت متخصص مخصوصا زنان و مردان مسلکی سرمایه گذاری میشود و در نهایت از توانایی آنان استفاده خوب در راستای آبادانی کشور صورت میگیرد. اما رفتارهای رژیم سرپرست طالبان نسبت به آموزش و دید تحقیرآمیز آنان به زنان کشور ناامیدی جدی به بار آورده است و آینده تاریکی را نوید می دهد. بسته نگه داشتن مکاتب و اجازه ندادن دختران کشور برای وارد شدن به مکاتب
همه را ناامید و گرفتار اندوه ساخته است. نشر خبر صبح امروز واکنش های زیادی از سوی سیاسیون، فعالین آموزش و همچنان مردم در پی داشته در داخل افغانستان. حامد کرزی ابراز تاسف عمیق کرده و گفته که از طالبان خواسته که مکاتب دخترانه برای دوره متوسطه و دوره لیسه باید به زودی باز شود. و همچنان عمر زاخلوال گفته که هیچ نوع توجیه دینی مذهبی و همچنان لوجستیکی نداره تصمیم طالبان. فوزیه کوفی از اعضای هیئت مذاکره کننده با طالبان گفته که این چی رقم دینی است که طالبان از آن نمایندگی میکنه، در حالی که دین اسلام بر اساس روشنگری و تعلیم استوار است. و همچنان رحمت الله نبیل گفته که در دوره قبلی حکومت طالبان هم ممانعت شده از تحصیل دختران و حالا همچنین صورت میگرنت جگری میکنه که طالبان تغییر نکرده و باورهایشان هم تغییر نکرده و گفته که انتظار تغییر از طالبان مانند این است که آفتاب از غرب طلوع کنه. و همچنان شمار دیگر از چهره های مطرح در افغانستان واکنش نشان داده و شمار دیگر هم باور داره که طالبان از آموزش دختران و از باز شدن مکتب ها برای دختران از جهان باجگیری میکنه و میخواهد که در بدل باز کردن مکاتب برای دختران از جهان مشروعیت کسب کنه و موضوعات دیگر کسب کنه. و همچنان شمار دیگری باور داره که این تصمیم طالبان برگرفته از نوع دیدگاه سنتی و بسیار افراطی آنها هست که دختران را مانع میشه که بعد مکتب بره. نرگس، ما از اشاره به واکنش های بین المللی داشتیم، حالا بیشتر این واکنش ها را از خودت میخواییم بشنویم. همانطور که واحدی گفت، این خبر که صبح امروز منتشر شد در میان بسیاری ها واکنش های جدی را داشته، هم در داخل افغانستان و هم بیرون از افغانستان. بسیاری از نهادهای بین المللی و شخصیت های بین المللی که در امور افغانستان نقشی مهم دارند در این باره واکنش نشان دادن. کاردار سفارت آمریکا در افغانستان گفته که خبرهای مبنی بر بسته ماندن مکاتب بالای 6 سال او را به شدت ناراحت کرده و به نحوی این اقدام طالبان برخلاف تمامی تعهداتی است که این گروه به جهان داده و باید در این مورد پاسخگو باشه. همینطور نماینده ویژه سازمان ملل در افغانستان هم گفته که این گزارش ها اگر صحت داشته باشند، که صحتش هم ما دیدیم بسیار نگران کننده هست و باید طالبان در این مورد پاسخگو باشند. چندی پس هم یونما اعلامیه منتشر کرد و این اقدام را یک اقدام نگران کننده خواند و گفت که باید طالبان در این باره جزئیات و توضیح بدن. دیدبان حقوق بشر هم این اقدام طالبان را و این وعده خلافی طالبان را ظالمانه خوانده و گفته که باید هر چیز زودتر در این زمینه اقدام های عملی برداشته شود. همان طوری که عفو بین الملل هم از طالبان خواسته و از دیگر نهادها و کشورها خواسته که باید فشارهای فوری را بر طالبان اعمال کنند تا از این طریق آنها وادار شوند که دختران را برای رفتن به مکتب اجازه بدهند. و در کنار این نماینده ویژه آمریکا برای زنان رینا امیری هم در توییتر خود نوشته که این عملکرد طالبان مخالف با تعهدهای این گروه است و اعتماد این گروه را از اعتماد جهان را نسبت به این گروه تغییر خواهد داد و همین طور بسیاری از خانواده ها را ناامید میکنه برای آینده بهتر فرزندانشان. اجانب در یک اقدام متحجرانه دیگر، طالبان تعطیل رسمی روز اول سال نو خورشیدی را لغو کردند و اجازه برگزاری مراسم سالانه سنتی نوروز در مزار شریف را ندادند. این در حالی است که تعدادی از مقامات دولت پیشین و همچنان برخی از رهبران کشورهای مختلف پیام‌های نوروزی خود را نشر کردند و گزارش‌های از برگزاری جشن‌های نوروزی در برخی از نقاط کشور گزارش شد. کارمندان دولتی به سر کار خود در ادارات رفتند و برای اولین بار در دهه اخیر روز اول ماه حمل تعطیل عمومی نبود.
همچنان برای اولین بار امسال مراسم صبح نوروز از جمله برافراشتن بیرق موسوم به جهنده در صحن بارگاه منصوب به حضرت علی در مزار شریف به اهتزاز در نیامد. در کابل هم مراسم در کارته سخی در غرب پایتخت برگزار شد، اما نسبت به سالهای گذشته شمار کمی در آن شرکت داشتند. طالبان قبل از نوروز اعلام کردند که مانع مردم برای برگزاری جشن‌های نوروزی نمی‌شوند، اما حکومت برنامه تجدید از نوروز را ندارد، چرا که هر مراسمی که در اسلام نیست را ما تجلیل نمی‌کنیم. اقدام طالبان اگرچه برخلاف انتظارات اولیه چندان شدید و سختگیرانه نبود، زیرا مردم توانستند جشن‌های کوچکی را در گوشه و کنار کشور برگزار کنند و حتی در برخی ولایات مراسم سنتی جهنده بالا هم راه‌اندازی شد. اما بی‌تردید این امر چیزی از نگرانی‌های گسترده در مورد نگاه طالبان به نوروز و نبرد مبتنی بر نفرت و عصبیت آنها با بهار کم نمی کند. مردم افغانستان بدون شک به خوبی بیاد دارند پیام های آکنده از خشم و نفرت و انتقام رهبران طالبان در ایام نوروز و اوائل بهار در سالهای گذشته را که در آن بر ادامه جنگ و خشونت و کشتار و بمبگذاری های کنار جاده‌ای تأکید می کردند و نام عملیات خونین بهاریشان را اعلام می داشتند. پس از آن پیام ها بود که هم در ایام برگزاری جشن های نوروزی و هم در طول فصل بهار که علی‌القاعده باید فصل شادی و نشاط و امید و تلاش برای مردم می بود، مردم غالبا شاهد افزایش حملات مرگبار طالبان، تشدید ناامنی، گسترش جنگ و خونریزی و خشونت از سوی این گروه نابکار بودند. و برای دادن قربانی های بیشتر و عزاداری از عزیزانشان آماده می شدند. امسال اما وضعیت فرق کرده است، یعنی بجای آن که شاهد تشدید جنگ های خونین طالبان در بهار باشند، جنگ آنها با خود بهار را می بینید. جنگی که اگرچه به اندازه جنگ های بهاری طالبان مرگبار و خونین نیست، اما درست به همان اندازه خطرناک است و در بلند مدت می تواند ضربه سهمگین ویرانگر و جبران ناپذیر بر فرهنگ و تمدن و سنت های فرهنگی پر افتخار و ارزشمند این مرز و بوم داشته باشد. جنگ با بهار که بازم ریشه در تعصبات و تنگ اندیشی قومی دارد، اما ذیل عنوان شریعت توجیه می شود جنگ علیه یک فرهنگ و تمدن است و تاریخ و مفاخر تاریخی این سرزمین را نشانه گرفته است. امسال اما مردم علی رغم ممنوعیت و محدودیت هایی که وجود داشت نشان دادن که هرگز تسلیم نمی شوند و برای پیروزی در این جنگ در برابر هر نیرویی که قصد دستبرد به فرهنگ و تمدنشان را داشته باشد ایستادگی می کنند. در روزی که طالبان آن را تجلیل نکردن و حتی برای نشان دادن عمق کینه و نفرت و ضدیتشان با نوروز و بهار از تعطیلی آن هم خودداری ورزیدن، مردم جهنده بالا برگزار کردند، لباس نو پوشیدن، به خانه های همدیگر سر زدند، به دشت و دمن رفتند و با آغوش باز و لبخند مهر و عشق شمین خوش بهار را پذیرا شدند و از این معجزه بزرگ حیاتی که پیام‌آور عشق و آشتی و زندگی و زایش نور و رویش روشنی است نکوداشت به عمل آوردند. این پیام روشن و سری به همه دشمنان نوروز و بهار ستیزان بود. این که علی رغم سیطره سیاهی و گسترش ناامیدی و بی‌فرهنگی و هویت ستیزی آنها تا آخری رمق حیات از ارزش‌های فرهنگی و دارایی‌های تمدنشان سیانت و حفاظت خواهند کرد، با این همه اگر طالبان پایدار بمانند که خدا نکند پایدار بمانند، بدون تردید در سال‌های آینده دشمنی آنها با نوروز و جنگشان با بهار آشکارتر و هویداتر خواهد شد و در آن صورت یک کارزار واقعی برای همه کسانی شروع می شود که نمی خواهند تسلیم شوند و فرهنگ و تمدن خود را در این نبرد ویرانگر از دست بدهند.
سنگه هسته بکنم سنگه که یه؟ چون نامی چی دی؟ مصطفى کم زهر آقله؟ ما زهر زهر نه کم زهر؟ زهر تشکر خواه خب نوی کالی مبارک شد ایتالی مبارک شد وقت داری منه گرانو لیدون کو یو خبره چنونی باید یرون اوکو احراده چی تیر کال پا سیر پا دیر اوکالون اوکو سیر دی جنده بالا مراسم ندی ترسره شوی جنده نستا و نه جنده بالا مراسم ترسره شوی دی او دو ما خبر داده چه ده امنیت دغن امنیت نیول سوی ده ده اسلامی امارت ده زواکون لروی امنیت نیول شوی ده خو ننو راز خزینه و ده درستان تا ده داخل دو اجازه نده ورکل شوی اوی سبا تا اوی کوایشی راشی بیکر کوم هم داسه ده و نو پختنه بو کش سنگه ده تاسو نمک سر سنگ هسته ارکان که که دور داریگه ازش نزار تخبری بکف بیا ایتا خوب هسته؟ بخیر هستیم جانم جانم آرام هستیم خوب هست؟ بخیر هستیم نامه که چیز؟ نامه زیاد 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 کجا آمدی؟ از مزار شهر پستیم از مزار شهر پستیم آه تفاوت چیز؟ تا کمه که پیش کنم به علاقه تفاوت چیز بین نوروز و سالای گذشته و این نوروز؟ این نوروز خوب نوروز هم خیلی خوب چه آمدگی گرفتی بخیر؟ این آمدگی خوب هستی خواهد دیگر تنها آمدی؟ آمد بخیر باشی بخیر باشی بخیر باشی بیا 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 یک دوست ماست گپ میزنن شما کمه که توی کامبرا لکن خوب هستی؟ سلامت باشی شما خوب هستی؟ صحت خوب هست؟ شکر الحمدلله بخیر باشی سال نو مبارک پیش از همه شما همچنان مبارک باشی از تمام وطن دارم مبارک باشی بخیر باشی از کجا آمدی؟ من خودم از ولایت زنجا بسویل آخچه هستم فعلا در مزار شهر محصل هستم اینجا درس میخوام در دانشگاه مولانا در دانشگاه مولانا محصل هستی و فکر میکنم امروز تعطیلات هم نیست امروز تعطیلات خونه است با خود ما تعطیل کردیم گریختی از فرق مولانا به خاطر معروض در رازه شریف هم بودیم متاسفانه امروز جنه بالا هم بالا نشد خب چی ساز داری های؟ احساسون رو مثل که از سالها قبل اینجا آمده بودیم خیلی جمع جوش بسیار بود از هر ولایت از هر گوشه کنار افغانستان اماتران رو می آمده متاسفانه امسال خیلی کم رنگ است با وجود در جشن نوروز ما فکر کنم خیلی سیوم است سه بار میشه که آمدی این بار که آمدی متاسفانه بسیار از سالها قبل داده کم رنگ است بیا خدا می روان است تشکر بخیر باشی بخیر باشی افغانستان با تاریکی و شب به پیشواز قرن جدید شمسی می رود. سال 1400 شمسی برای افغانستان سال پر از تحولات و تغییرات اساسی بود، تا حدی که مسیر تازه برای این کشور جنگ زده ترسیم کرد و آن تصویر حرکت رو به پس در مسیر تمدن برای افغانستان و ارمغان آورده است. البته تحولات سال 1400 در افغانستان نتیجه سیاست 20 ساله دولت هایی است که در این کشور بر سر کار بودند و عملکرد سازماندهی نشده جامعه جهانی که حضور پررنگ در مناسبات سیاسی افغانستان داشت. با این حال در این مطلب با مهمترین رویدادهای سال 1400 شمسی در افغانستان خواهیم پرداخت. برگرفته شده از سایت روزنامه پرتیراژ اندپندنت چاپ لندن. پایان حضور نیروهای خارجی. مهمترین رویداد افغانستان در 25 مارچ سال 2021 میلادی رخ داد و آن هم اعلام پایان ماموریت آمریکا در افغانستان و خروج از این کشور بود. جو بایدن که در 20 ماه جنوری سال 2021 با عنوان 26 رئیس جمهور امریکا سوگند وفاداری یاد کرد، به تاریخ 14 ماه اپریل از همان اتاقی که زمان جورج بوش عملیات هجوم به افغانستان را آغاز کرده بود فرمان برگشت نیروهای خود را صادر نمود. امریکایی ها پس از توافقنامه صلح با طالبان که در دولت پیشین امریکا به ریاست دونالد ترامپ به امضا رسید مصمم به خروج از افغانستان شدند، اما تصور نمی شد که تا زمان مشخص شدن مذاکرات صلح میان دولت افغانستان و طالبان این خروج قطعی شود. با آغاز روند خروج نیروهای ناتو از افغانستان گروه طالبان که
کم کم وضعیت را به سود خود می دیدند، حملات خود را علیه مواضع دولت وقت بیشتر کردند. آنها برخلاف تعهد به توافق صلح به شهرها نیز عمله کردند و گفتگوهای مربوط را نیز به صورت نانوشته به حالت تعلیق درآوردند. این امر زمینه سقوط حکومت اشرف غنی را زودتر از توقع جامعه جهانی مؤثر کرد. ماه اپریل یکی از خونین‌ترین ماه‌های سال 1400 در افغانستان بود. در 18 همین ماه یک حمله انتحاری در برابر مدرسه سیدالشهدا در غرب شهر کابل رخ داد که یکی از خونین‌ترین حملات علیه غیر نظامیان در افغانستان بود. هرچند بر اساس اعلامیه دولت وقت نزدیک به 90 تن در این حادثه کشته شدند، اما آمار واقعی نشان می‌دهد که بیش از 100 تن که بیشتر آنان دختران و پسران مکاتب بودند در این حادثه کشته شدند. آمار زخمی های این حادثه به بیش از 150 تن می رسید. هرچند دولت وقت این حمله را به طالبان نسبت داده، طالبان مسئولیت آن را بر عهده نگرفتند. دیرتر بعض سایت های مرتبط با گروه داعش نوشتند که این حمله کار آنان بوده است. پس از آن در 10 ماه اپریل انفجار یک موتر بمگذاری شده در ولایت لوگر با کشته شدن 30 تن انجامید. در 20 اپریل در ولایت زابل در جنوب افغانستان یک بس با ماین کنار جاده‌ای برخورد کرد و در اثر این حادثه 11 تن کشته و 30 تن دیگر زخمی شدند. یک روز پس از آن ملا منان نیازی از فرماندهان برجسته طالبان که از این گروه جدا شده بود در درگیری داخلی به شدت زخمی شد و اندکی بعد جان سپرد. در 25 اپریل یک حمله انتحاری در داخل مسجد در شهر کابل رخ داد و 12 کشته و 15 زخمی بر جا گذاشت. در ماه می زمینه پیشرفت‌های نظامی زیادی برای طالبان مؤثر شد. در آن مقطع زمانی نیروهای نظامی تحت رهبری دولت رسمی افغانستان برای کنترل بخش‌های دیگر کشور از شمار زیادی از ولایات عقب نشینی کردند و آن روند اعتماد به نفس بیشتری در میان طالبان ایجاد کرد و آنان پیشروی‌های خود را به سوی شهرهای بزرگ آغاز کردند. در اواخر ماه جون گروه طالبان بندر تجارتی شیرخان بندر در شمال کشور را بدون خونریزی به چنگ آوردند. ستا سرباز افغان از حراس طالبان به کشور همسایه ما تاجکستان وارد شدند و خود را تسلیم نیروهای سرحدی این کشور کردند. در ماه جولای نیز ماه تشدید حملات طالبان بر نیروهای دولت بود. ولایت افغانستان در حال سقوط بودند و یکی پس از دیگری به دست طالبان عمدن سقوط داده می شد. به تاریخ 15 ماه آگست نیروهای آمریکایی بدون هماهنگی با دولت افغانستان شبانه و بدون سر و صدا از پایگاه نظامی قدرتمند بگرام بیرون رفتند. تنها پس از قطع برق در پایگاه بگرام بود که صبح روز بعد نیروهای نظامی افغان که در اطراف این پایگاه جابجا می شدند متوجه تغییر وضعیت شدند و دانستند که آمریکایی‌ها بگرام را ترک کردند. با خروج نیروهای آمریکایی از پایگاه بگرام تنها نیروهای ناتو در کابل باقی مانده بود. کانها نیز در تدارک خروج از افغانستان بودند. فروپاشی جمهوریت در ماه جون 1400 مهمترین مکس تاریخی افغانستان را با خود داشت. در 15 آگست طالبان نخستین ولایت افغانستان را در غرب کشور به تصرف خود درآوردند. با سقوط شهر زرنج مرکز ولایت نیمروز نیروهای نظامی و کارمندان دولت از ترس طالبان به ایران فرار کردند و در نزدیکی کمپی در مرز افغانستان اسکان داده شدند. با این سقوط روحیه طالبان بیشتر تقویت شد و حملات خود را برای تصرف فرا، هرات، قندهار و جوزجان شدت بخشیدند. با سقوط هرات در 22 ماه آگست
امید مردم برای شکست طالبان به دست مبدل شد. هرات نبض اقتصادی افغانستان محسوب می شود. وقتی نخستین بار این شهر در سال 1347 معذرت می خواهم در سال 1374 به دست طالبان سقوط کرد، زمینه سقوط کابل نیز پس از آن مهیا شد. طالبان تا این زمان به شدت دروازه های کابل را تحت کنترل درآورده بودند. دیپلماسی بین‌المللی و داخلی دوباره فعال شد تا حداقل از ورود طالبان به کابل جلوگیری کند. با نزدیک شدن طالبان به کابل، مقامات آمریکایی از آنان تعهد گرفتند که تا زمان مشخص شدن نتیجه مذاکرات استرالی در دوحه وارد کابل نشوند. اما این تعهد هم کارا نبود و گروه طالبان با فرار اشرف غنی از افغانستان و پدید آمدن خلأ قدرت جوخه جوخه وارد کابل شدند. فرار غنی ضربه ناگهانی و شدیدی بر دولت و اردوی افغانستان وارد کرد. اکثریت مردم با فکر فرار از کشور به سوی میدان هوایی کابل هجوم بردند و فاجعه بزرگ و تلخی نیز در این میدان رقم خورد. دولت آمریکا و همپیمان‌های آن تعهد کردند که تا دهم ماه سپتامبر روند خارج کردن افغان‌های در معرض خطر را از کابل به اجرا می‌رسانند. طالبان نیز گفتند با کسی کاری ندارند تا هر که می‌خواهد از افغانستان خارج شود. در چهارم ماه سپتامبر یک از خونین‌ترین حملات انتحاری در کابل به وقوع پیوست و دو حمله کننده انتحاری با انفجار خود در میان خیلی از مردم در اطراف میدان هوایی کابل باعث کشته شدن 180 تن و زخمی شدن نزدیک به 300 تن دیگر شدند. 13 سرباز آمریکایی نیز در این حادثه به قتل رسیدند. طالبان میگویند که 27 عضو این گروه نیز در این حادثه کشته شدند. حمله به میدان هوایی کابل با توجه به ابعاد تلفات ناشی از آن خونین ترین حمله بر کابل محسوب می شود. گروه داعش بار دیگر مسئولیت این حمله را به عهده گرفت. 5 روز پس از این حمله آمریکا روند تخلیه را به پایان رساند و پس از 20 سال حضور پرتنش در افغانستان آخرین سرباز آمریکایی خاک این کشور را ترک کرد. با خروج سربازان آمریکایی و نیز بیش از 120 هزار از اتباع افغانستان، دوسیه جمهوریت هم در این کشور بسته شد. گروه طالبان در آخرین روزهای ماه آگست دولت خود را اعلام کردند و حکومت خود را امارت اسلامی نامیدند. آنان برای فرار از فشار جامعه جهانی برای ایجاد حکومت فراگیر گفتند که این کابینه موقت است و آنان به زودی دولت فراگیر ایجاد خواهند کرد. اما جامعه جهانی به دلیل برخورد طالبان با مردم افغانستان و به ویژه اجرای محدودیت‌های شدید علیه زنان با بدگمانی به امارت اسلامی می نگریست و هیچ کشور جهان حاضر نشد رژیم طالبان را با عنوان دولت رسمی افغانستان به رسمیت بشناسد. با سقوط جمهوریت چتر حمایت جهانی نیز اثر افغانستان دور شد. سازمان ها و کشورهای حامی اقتصادی افغانستان تمامی کمک های خود را برای افغانستان بستند و این امر آغاز بحران انسانی را در این کشور کلید زد. دوما پس از آن آغاز حکومت طالبان بحران گرسنگی دامنگیر مردم افغانستان شد تا جایی که سطح فقر با افزایش سریع به بیش از 90% مردم افغانستان رسید. طالبان که بدون هیچ پشتوانه اقتصادی وارد افغانستان شده بودند با یک کشور درمانده و مردم گرسنه روبرو شدند. در چنین وضعیتی بود که در اثر تلاش‌های سازمان ملل متحد به تاریخ 12 ماه اکتبر نشست سران کشورهای گروه 20 برای حل مشکل اقتصادی افغانستان برگزار شد. در این نشست تصمیم گرفته شد که بدون به رسمیت شناخته شدن رژیم طالبان زمینه تعامل با این گروه برای ارائه کمک‌های جهانی جستجو و فراهم شود. اتحادیه اروپا تعهد کرد که 1 میلیارد یورو به افغانستان کمک می‌کند. جامعه جهانی، سازمان ملل متحد و نهادهای بین‌المللی مددرسانان را با عنوان مرجع رسمی کمک به افغانستان مشخص کرد. طالبان از طرح کمک به افغانستان استقبال کردند اما می گفتند که کمک ها باید از طریق
کانال های این گروه پرداخت و پخش شود، اما جامعه جهانی تا حال این درخواست آنها را نپذیرفته است. پس از آن نیز چندین نشست مهم برای بررسی وضعیت افغانستان در ماه‌های اکتبر و دسامبر در کشورهای منطقه برگزار شد، اما مهمترین آن نشست اسلو در اوایل ماه جنوری 2022 بود که نخستین سفر اروپایی اعضای گروه طالبان را هم رقم زد. بیشتر این نشست ها برای تمکین طالبان به ایجاد یک دولت فراگیر و رعایت حقوق بشر به خصوص حقوق زنان انجام شد، اما توقعی که دولت های اروپایی از طالبان داشتن از این نشست ها برآورده نشد. نماینده های طالبان این گروه در عمل اقدام مهمه برای تامین حقوق طبیعی افغان ها نکردند. حالا در آستانه سال جدید و قرن جدید شمسی، جهان با گروه روبروس که زنان را همچنان در محدوده خانه ها محبوس کرده است، خشونت علیه مردم را افزایش داده است، حاضر نیست دیگران را در دولت یک قومی و یک جناحی خود شریک بسازند. دستاوردهای 20 سالی افغانستان را به ویژه در عرصه آزادی بیان به نابودی کشاندند و به باور تحلیلگران جهانی افغانستان را دوباره مستعد تبدیل شدن به پایگاه تروریسم جهانی کردند. باور اکثر مردم افغانستان این است که سال 1401 شمسی و به ویژه اگر طالبان با همین سیاست و دیدگاه کنونی پیش بروند، سال پر از مشکل و شوربختی برای مردم بیگناه و اسیر افغانستان خواهد بود. اشرف غنی رئیس جمهور پیشین افغانستان که به امارات متحده عربی فرار کرده، با انتشار یک پیام صوتی به مناسبت سال نو خورشیدی خواستار ایجاد اجماع ملی به منظور کسب مشروعیت داخلی و خارجی شده است. بسم الله الرحمن الرحیم. گران خویندو او رونو گاله ما شمانو او شزمیانو با ده هواد که دننه او بحر که پول افغانان سلامونه نیکیهیه او احترامات به برتبان نیکو کال نویکی که امایمو غمونه تا دی پایل لالالا نده برا برسیم. موگی او دادار اکیو یا با دی پخوا چلوشتو کارونو غلط تسامی او تدلاری تکرارو او کادو داری پندرانسو لیوی خوانو با یویستم پیلی که دی بشهیم رستو مستمره کرسو او بل با خدای ناکره نخواسته دی نورو دی پردیو بیاد جنگ میدان او یا دی لکولو دی آمد آراییو لنورو لخوا شایدان بسو بله لاره ستا آغا د اسلام دی مبین دی دی ملی وحدت دی تلطوات سولی دی اقتصادی خوزخت دی مشروعیت چی ملی مشروعیت منطقوی مشروعیت او بین‌المللی مشروعیت بکی تبلاره ده نو ضروره ده چی موک یو ملی بس خپل منس که پایی کو او نتیجه تو رسی کو که یو بل و نمن او افغانستان دی پول و کور و نگر او هر افغان تا دی حق ور نکو چه خپل افغانیت خپل غور خپل اسلامیت او خپلش منه ثابته کری فرصت من دو لاسه ورکری
دیو بل پا منلو که نمو پول پولی دیشو او ده خدای لبرکتا ام فیزیکی شتمنه او هم پانگی او هم خاصتا انسانی زرگتونه لرو چه ده اگلارنا کولیشو چه لبگی لمجبوریت لبیوزینه اوزو یو ملی بس اجندا گرد ایده ده پارا موگ باید عمل تاریخ نیبرد واخمو او هم پا ده پوسو چه موگ فطرتا آزاد پیدا سویو او یو بل تا لیترام سره گتو ستگو لیدلو سره کولیشو چه ده تاریخ پا سخت و شیبو که یه والی تراسو نده ده اجندا ده پارا ایما اولاندیس داده چه کم لکم داو بو ایمانو بانده فکرو کو نتیجی تا مسیگو او باورمندیم چه طول نو خوانده اونه نظریات لری خاصه ده خوانده نندیر سخت وزید که دی زکر ده کورنه ده مدیران رو پایس مانده نن دوی دا فیصله باید که دی چه کم ماشومه بوده اخری او کمه وگای بادسی طالبان اما با بیان این که متفکر دوم فلسفه جهان کدام چیز جدید ارائه کرده است پیشنهاد او را مسخره کردند. غنی پیشنهاد کرده که برای حل بحران مشروعیت نظام یک گفتمان ملی را اندازی شود. از همان صحبت های همیشگی که در جریان 7 سال حکم روایی خود هم بارها روی اجماع صحبت میکرد، اما اصلا نمیدانست که اجماع ملی چی معنا دارد. غنی با اشاره به وضعیت جاری در افغانستان گفته است که در صورت بروز جنگ کنترل آن مشکل خواهد بود، در حالی که آقای غنی نمیگوید که حامل بدبختی و سیهروزی و جنگ و خونریزی در افغانستان کی بود؟ کی سربازان دلیر افغان را مجبور ساختا از پایگاه های خود فرار کنند و مواضع خود را به طالبان بسپارند؟ او در این حال در مورد تکرار اشتباهات 4 دهه گذشته هشدار داده و گفته است در صورت ادامه این اشتباهات افغانستان به مستعمره کمک‌های بشردوستانه و میدان جنگ خارجی ها تبدیل خواهد شد. بحرانی که به ادای او افغان ها می توانند از طریق یک پارچگی بسیج اقتصادی و ایجاد یک مشروعیت ملی و منطقه‌ای جلوی آن را بگیرند. تا جایی که من اطلاع دارم پس از آقای لخدار ابراهیمی نماینده خاص ملل متحد در امور افغانستان و بالاخص در امور اقتصادی افغانستان، این آقای غنی بود که در 20 سال گذشته سررشته تمام قراردادها و تمام مسائل اقتصادی و مالی افغانستان را رهبری میکرد، تا جایی که یک بار کمک 150 میلیون دلاری بانک جهانی را به حساب شخصی خود وارز کرد. بعدن که حامد کرزی ازش سوال کرد که این پول چرا به حساب تو رفته است، او گفته است من به بانکای افغانستان اعتماد ندارم. و بعدن زمانی که 150 میلیون دلار را به حساب دولت افغانستان در وزارت مالیه تحویل داد، خبری از مفاد 150 میلیون دلار تا 1.5 سال گذشته نبود. حکومت طالبان اگرچه رسما به سخنان اخیر غنی عکس‌العمل نشان نداده، اما انعام الله سمنگانی از سخنگویان طالبان به طور تلویحی با بیان این که متفکر دوم جهان فلسفه جدید ارائه کرده پیشنهاد او برای حل بحران موجود را به صخره گرفته و یک کمدی تعریف کرده است.
در این شکل نیست که افغانستان هم امروز و هم در گذشته همواره به اجماع ملی نیاز داشته است. اما این شما رهبران افغانستان بودید که بارها، ساعتها، روزها، ماها از اجماع ملی صحبت میکردید بدون این که بدانید که اجماع ملی چیست. شما اجماع ملی را فقط در یک قوم خود، در قبیله خود و در محدوده نزدیکان خود نتوانستید عملی کنید. متاسفانه تنها یک راه افغانستان در پیش دارد و آن تبدیل این پاشنه آشیل به ابزار برای مقابله با دشمنان از طریق راه اندازی اجماع ملی به گفته اشرف غنی. بنابراین اشرف غنی در تازه ترین سخنان خود ایده خلاقانه ارائه نکرده است، زیرا یک کودک 10 ساله هم می داند که مردم و رهبران سیاسی این کشور نیاز به اتحاد دارند و این تنها چیز است که می تواند کشور را نجات دهد و نقشه های دشمنان را نقش بر آب کند، زیرا آنها روی نفاق و شقاق ما سرمایه گذاری می کنند و با برافراشتن علم قومیت مردم را به جان هم می اندازند تا خود بتوانند به اهداف خصمانه خود دست یازند. بر این اساس حکومت‌های قومی هرگز به سرانجام نمی‌رسند، زیرا آنها نمی‌توانند از همه مردم نمایندگی کنند و آینه واقعی بازتاب دهنده خواست‌ها و نیازهای مشروع آنان باشند. پس به گفته انام‌الله سمنگانی، متفکر دوم شاکار نکرده و یک فلسفه جدید ابدا نتوانسته، او همان چیزی را تکرار کرده که بارها بکرات گفته شده اما عمل نشده است. خود آقای غنی یک از بزرگترین ناقصان این نسخه محسوب می شود. او بیش از 7 سال فرصت داشت افغانستان را با ایجاد اجماع ملی و راه اندازی یک گفتمان فراگیر سیاسی به سر منزل ثبات و آرامش سیاسی برساند و از بحران گذر دهد، اما عمدن این کار را نکرد و چه بسا با به حرکت درآوردن گسل‌های قومی و ایجاد گسل‌های بی‌ثبات کننده تازه دامنه‌های شکاف و اختلال سیاسی و قومی در کشور را گسترش داد و عملاً کشور را به مرحله جدیدی از بحران هدایت کرد. حالا با وجود آن که نیاز به اجماع ملی همچنان وجود دارد، اما اشرف فراری حق ندارد این نسخه را ارائه کند، زیرا اولین که این نسخه پیش از این بارها ارائه شده و کاملا بدیهی است که راه جز این وجود ندارد، و دومین که خود غنی از اصلی ترین عوامل ناکامی این سیاست بوده، زیرا با مدیریت افتضاح آمیز خود مبنی بر تعصبات تنگ اندیشانه قومی قبیله اش را از سایر اقوام افغانستان جدا کرد و کشور را به سمت بحران‌های تازه کشاند و راه بازگشت به آرامش و ثبات را چندین برابر دشوارگزارتر از گذشته کرده است. با این وجود رژیم طالبان وظیفه دارد که راه‌های جدیدی را برای جبران اشتباهات مرگبار و ضربات سهمگین ناشی از میراث شوم غنی فراری بر پیکره وحدت و اجماع سیاسی پیدا کند و با ایجاد یک ساختار سیاسی قوی، ملی و فراگیر که همزمان بازتاب دهنده حضور و مشارکت معنادار همه اقوام، جریان‌ها و مذاهب کشور باشد، اجازه ندهد که سیاستمداران بدنام، دزدان، قاچاقبران، جنگسالاران، رهبران فاسد و فاشیست و عناصر تنگ‌اندیش متعصب با ارائه نسخه منسوخ شده خود را دوباره در صحنه سیاست افغانستان مطرح سازند و هوای بازگشت به معادلات سیاسی را در سر بپرورانند. اشرف فراری که از امارات متحده عربی پیام می‌داد در روز 15 ماه آگوست سال 2021 میلادی با فرار افغانستان، با فرار از افغانستان، فروپاشی دولت و بازگشت طالبان به قدرت را سبب شد. در 7 ماه گذشته این 4مین پیام اشرف فراری است که از طریق رسانه‌های اجتماعی منتشر می‌کند. غنی ادعا می‌کند از زمانی که از افغانستان فرار کرده شب و روز آرامش ندارد و با فکر افغانستان است.
دوستان ارجمند، هموطنان گرامی، با تماشای این ویدیو می رویم به بخش آخر صحبت امروز، و آخرین بخش صحبت امروز هم بسیار جالب است. تا دقایق بعد برمی گردیم، با ما باشید. یکی از نقاطی که باید مطرح شود ایست که اجندای اساسی ای گفتمان ملی چی باشه و بچی شوه مجازی و بچی ترکیب مجازی و حضوری اجرا شد. از جهتی که بس شروع شود، حداقل 7 موضوع در قدم اول باید مورد تحلیل و تعمق ما قرار بگیره تا رای حل واضح و مشخص ایجاد کن. اول، وضعیت بشری فعلی ضرورت به تحلیل داره و بهترین شیوه استفاده از خاطر از این که افغانستان با مستعمره کمک‌های به بشر دوستانه بدل نشن و امکاناتی که به اولویت ها و ضرورت ها رفع کنه و به صورت اساسی و شفاف و واضح مدیریت شد. دوم، ما خوشبختانه سرمایه طبیعی، مالی و ظرفیت انسانی قوی داریم. بر استفاده از این ضرورت به طرح اقتصادی که بر خود ما ساخته شده باشه داریم. نکته کلیدی اعتماد به اطمینان است و تعداد از این اتکا بر خود است. من یقین دارم که با فکر جمعی و بحث سرتاسری و ایجاد فضای اطمینان ما میتونیم خود از این بحران بکشیم. نقطه سوم، وحدت ملی و قبول اصل که افغانستان خانه مشترک هر افغان است. هیچ افغان از افغان دیگه کده برتر نیست، هیچ افغان از افغان دیگه کده کمتر نیست. با همپذیری هم دیگه ما میتونیم به صورت اساسی یک صلح واقعی را که صلح را بین اقشار و طایفه‌های مختلف ملت باشه، خاصتا بین کسایی که با هم جنگیدن و امروز باید یک دیگر به حیث برادر و خواهر قبول کنن و بر خاطر مشترک خود اقدام کنن. نقطه ششم، مشروعیت ملی و بین‌المللی است. کسب قدرت آسان است اما تحکیم آن سخت است و حکومت داری قرن 21 به اساس رفع ضرورت هایی که مردم تعیین میکنن و به اساس ایجاد امکاناتی که مردم با هم با وجود میرن و توزیع عادلانه و انشاف متوازن بین بخش های مختلف مردم افغانستان صورت میگیره. مشروعیت بر اساس سهم، حق و تعیین سرنوشت مردم از طرف خود مردم صورت میگیره. حساب دیهی همه جانبه و قبول حقوق و وجایب مشترک در مرتبه دینی مبین اسلام و شرایط ملی و اولویت های ملی ما یک اولویت خاص است. مشروعیت منطقوی و بین المللی بدون مشروعیت ملی امکان پذیر نیست. بینندگان ارجمند، لحظات پایانی برنامه امشب کاملا یک موضوع جداگانه را میخوایم خدمت شما تقدیم کنم. شما در 7 ماه گذشته بارها در رسانه های جهانی، مخصوصا در رسانه های روسی و کشورهای همسو با روسیه، حتی پاکستان و عربستان سعودی، با حرف زی مواجه شدید و ما بارها در محافل افغانی یا خودمانی هم با این سوال مواجه شدم که حرف زی چی معنا داره. تصمیم گرفتم در مورد حرف زی امشب کمی روشنی بندازم.
فعالان ناسیونالیزم و ملیگرا در شهر مسکو پایتخت روسیه کاروانی از موترهایی را که روی آنها علامت زی نقاشی شده بود ترتیب دادند تا در اطراف شهر مسکو بچرخند و قدرت پوتین را برخ مردم دنیا و روسا بکشانند یا بکشند. یکی از آسایشگاه‌های خیریه کودکان در حومه شهر مسکو در شهر کازان، شهری که در غرب روسیه موقع دارد، بیماران این آسایشگاه را برای عکس گرفتن با علامت بصف زی کشانده بودند. یعنی افراد و اشخاصی که در این صف ایستاده بودند همه حرف زی را در لباس‌های خود رسم کرده بودند یا نقاشی کرده بودند. ولادیمیر واوپلوف مدیر اجرایی سازمان خیریه که این آسایشگاه را مدیریت می‌کند با ابراز حمایتش از ولادیمیر پوتین به خبرگزاری محلی روسی گفت همانطور که نیروهای فاشیستی اوکراینی به پوتین رهبر منتخب دموکراتیک کشور ما برچسب منفی زدند، این برچسب زنی ها و برچسب های بالقوه فقط می تواند با زور قدرت اردو متوقف شود. بنابراین راه دیگری جز قوه قهریه علیه فاشیست های اوکراینی نیست. با هم می رویم و یک ویدیو را در مورد حرفیزی با هم مشاهده می کنیم. یعنی به زبان انگلیسی تشریح داده می شه که حرفیزی چی معنا دارد. We're finally learning today what Z means. It's Russian shorthand for victory, emblazoned on Russian tanks and military vehicles in Ukraine. Today, critics around the world are calling it the new swastika. За Россию! За президента! In Russia, Putin's propaganda machine is operating at full speed. Russians are adopting the Z as a symbol of national pride. It can be seen on cars and vans in Moscow. Young cancer patients lined up in a Z formation outside a hospice. A Russian gymnast put Z on his shirt after he was beaten by a Ukrainian at a tournament in the Middle East. He's now under investigation for taunting his rival. All independent and international media, including CNN International, has been shut down in Russia. Social media networks are also operating under strict censorship so that the Russian people cannot see how badly things are going for them in Ukraine. The concern within Russia is that people on the ground, you know, can't get accurate information, you know, are not, you know, seeing what is actually happening, you know, in Ukraine, and are being told a version of events that is the government approved version of events that may not line up with reality. This is what Russians are seeing on state-run TV. A young pop star in pigtails warning children not to trust anything they see on social media. Greetings, citizens of the world. The vigilante hackers known as Anonymous say they have hacked into Russian TV, broadcasting the images the rest of the world is seeing and the terrible toll Russian aggression is taking on innocent civilians. These captured Russian soldiers appeared on Ukrainian TV. Look at those wounds. This lieutenant colonel says he was duped into believing Kyiv had been overthrown by Nazis. He says he now feels shame for invading Ukraine. Apple, Microsoft, Netflix, Visa, and MasterCard have all pulled out of Russia, and now IKEA has joined them, leaving Russians scrambling to shop before the popular furniture stores are gone for good. This video reportedly shows two women fighting over the dwindling stock. As his army pounds Ukraine, Putin posed with flight attendants from the state airline. But instead of serving his propaganda purposes, it sure seems to have backfired. موضوع علامت حرف زی چند روز پس از عملیات نظامی علیه اوکراین نشان می‌دهد که برنامه‌های برای جنگ استخباراتی روسیه ممکن است به همان اندازه‌ای که برنامه‌های جنگی و عملیاتی نظامی روسیه به نظر می‌رسد تصادفی بوده. این علامت بازی‌های هم می‌تواند همانند آنها تصادفی باشد. بنابراین طنز خاصی وجود دارد که یک علامت در حرف لاتین به نام زی نماد و علامت جنگ معرفی شود. پوتین تا حد آن را با ادعاهای ساختگی
مبنی بر این که زبان فرهنگ روسی در اوکراین در معرض تهدیدها قرار گرفته، توجیه حرف زی را به میان کشید. علامت زی از این هرگز با رژیم آقای پوتین مرتبط نیست و به هیچ یک از نمادهای قدیمی دیگر نیز تعلق نداشته. به انسان حتی نمادهای بدنامه مانند علامت صلیب شکسته آلمان نازی که وزیر دفاع اوکراین آن را با این علامت نیز مقایسه کرده است هیچ ارتباط ندارد. زی با این حال علامت حرف است در حال حاضر که تبدیل به یک مخفف وحشتناک و دلسرد کننده در شرق میانه و اروپا شده است. چهره های اپوزیسیون و دیگرانی که مخالف این جنگ در داخل روسیه هستند میگویند حلقات وجود دارند که روی زی علامت حرف آپارتمان های آن چسبانده شده است. در همین حال ماموران و افسران سرویس های امنیتی و استخباراتی روسیه پس از یورش به اماکن دولتی و عمومی حرف زی یا علامت زی را از جاده ها و به ویژه دفاتر یک سازمان حقوق بشری با عنوان یادگاری نصب کرده بودند از میان بردارند. مقامات روسیه این علامت را برای نشان دادن وفاداری نسبت به رهبر خود یعنی پوتین جنایتکار می دانند و پذیرفتند. در نهایت امروز بیش از هر چیز دیگری به مفهوم زی علامت حمایت و جانفشانی از پوتین است. دوستان ارجمند، هموطنان نهایت گرامی و در اینجا می رسیم با پایان نگاه امروز. تا نگاه دیگر در یک روز دیگر و با صحبت‌های دیگر همه شما را به خدا سپرده، لحظات خوش و راحتی را برایتان آرزو می‌کنیم. صفا دیگر در اینجا نیست، خدا در مرک ده ها نیست، که در دیو که در شهر است، خدا قهر است، خدا قهر است. صفا دیگر در این جان است، خدا در ملک دلهان است، که در دیو که در شهر است، خدا قهر است، خدا قهر است. چرا چشمان ما کور است، چرا برگ همه هم دیگر خود را نمیچینیم، بغیر از خود بغیر از شاخه های منفعت چیزی نمیبینیم. خدا عشق است، خدا نور است، ولی از قلب و از دیده ها دور دست پر از امید خوش که طفلک خود را با دست چرب بگونه نمی بخشید. اگر می بود کجا شبها برای رزق اطفال از بالا لطم بر می داشت. خدا را عقل باید نشون دادن، خدا را در عمل باید نشون دادن. تو که خواهان لطف و مهربانی خدای لامکان هستی، خودت هم مهربان هستی، مهربان هستی، مهربان هستی. که
درد او که در شهر است، خدا همراه مقر است، خدا همراه مقر است. بیا که مهربان باشیم، بیا انسانیت را پاسبان باشیم، خدا در هر نفس با ماست، خدا در هر کجا پیداست.